درود به دوستای گلم. این جلسه میخوام ریور رو بهتون توضیح بدم که باهاش آشنا شید و ببینید چه چیز کاربردیه توی آهنگسازی. اول گوش کنیم اون چیزی که زدیم. خب میبینید که تقریبا چیز خامیه و حجمی نداره. ریورب برای حجم دادنه. مثلا ریورب همون شاید با اکو بشناسین شما. یه ریورب خود افل رو باز میکنم من که برای کریستال فکر کنم. آره برای کریستال باز کردیم. من اینو سولوش میکنم. خب الان دیگه قشنگ معلومه دیگه الان هیچ حجمی نداره، ولی الان خب این دیکی برای فاصله زمانیه که اون ریورب رو به ما میده. مثلا 0 باشه همون درجه ریوربش کم چیز میشه دیگه، غیر فعال میشه. ولی ریورب تا یه تایمی الان ادامه پیدا میکنه. یا کلا زیاد کنیم همه رو. دو تا مفهوم مهم هست که یکیش دیکی یکیش و وته. وت اندازه صدای حجم داده شده است. درای هم اندازه حجم صدای ریورب داده نشده است. خب ریورب مفهومش توی اتاق فقط چیز میشه. توی اتاق مفهومش رو بیان میکنه، مفهوم فیزیکیشو که چه اتفاقی میفته. هرچی اتاق کوچیک‌تر باشه نقطه‌ای تر میشه ریورب. هرچی اتاق بزرگتر باشه نرمتر میشه. به افلکیزمونم ریورب میدیم. ولی به کیک و باس ریورب نمیدیم. توی آلترناتیو پاپ ممکنه به کیک ریورب بدم، ولی تو این سبکای آرندبی و اینجور چیزا ریورب نمیدم. خب اینم لینکش میکنیم. یه ریورب میدیم بهش. ریورب نباید زیاد باشه، باید به اندازه باشه. خب اینو پیست میکنیم روی این. چه صدایی به چه صدایی رسیدیم. خب فهمیدیم که ریورب برای حجم دادنه.
کنیم. از چیزهای خود افل میخوام اضافه کنم، چون چیزهایی که خودتون دارین رو دوست دارم استفاده کنیم، ببینم چجوری میتونیم بزنیم اون رو. خب گیتار خب چیز درستابی نداشت. خب اینو حجم بدیم بهش ببینیم چی میشه. چیدیم، حجمم دادیم، ولی اگه افکتاشو خاموش کنیم میبینید که اصلا حجمی نداره. ولی روشنش کنیم ریورب و وتو دیکیش آشنا شدین و اتاقش. از همین چیزا باید استفاده کنید برای حجم دادن به کارتون. برای قسمت ریورب فکر کنم کافی باشه. یا علی.